حسین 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 جان، حسین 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 جان. شب جمعه حرمو دوست دارم، اشک چشم ترمو دوست دارم، چون میای تو نفسای آخرم، نفس آخرمو دوست دارم. نون و نمک تو شیرین، سفره تو همش رنگینه، داغ تو چقدر سنگینه. حسین نون حلال پدرم تو رو به من داد، دعای خیر مادرم تو رو به من داد، از صدق سر تو من بها گرفتم، کربلامو تو مشهد و رضا گرفتم. حسین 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 جان، حسین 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 جان، حسین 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 حسین